سلام دوستان، خوش اومدین به ویدیو جدید. من رزیس هستم. سلام دوستان، انگری هستم. خب دیگه دوستان، امروز یه دونه کیبورد ماوس داریم که میخوام آنباکسش کنیم. تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. دوستان همونطور که مشاهده میفرمایید کیبورد ماوس مارک گلد اسکار که یه بیلاخ هم اینجا بهمون نشون داد، اینجوری بیلاخه اینجا هم نشون بدم، دو تا بیلاخ بهمون نشون داده. 100% تست و اطمینان گرفته شده اینه که ماوس کیبورد کار میکنه. خیلی خوبه. خب حالا کار نداریم، این ماوس کیبورد یه ماوس کیبورد معمولی برای سطوح خیلی پایه‌ایه، یعنی برای نوباست، برای حرفه‌ای نیست. گیمینگ که چند تا کار روش انجام دادن، مثلا نور بکلایت به صورت رینبو رنگین کمانی داره که فکر نکنم عوض بشه، همینطوری ثابته. 16 میلیون رنگه؟ نه بابا، رینبو بکلیته، اونو گذاشتن که گل بزنن. مدلش هم گیمینگ کامبو KB 9001 با مارک گلد اسکار که بهتون گفتم. حالا نمیدونم چقدر قراره ما رو تحت تاثیر قرار بده، بریم مشخصاتشو بخونیم، بعد بازش کنیم و تست روش انجام بدیم. با ما همراه باشید. خب مشخصات فنی این کیبورد بچه 104 تا کلید داره که که این کلیدها با 7 رنگ بکلایت تزیین شدن. حالا یه ذره خوندن از روش سخته. بعد به صورت طراحیش به صورت واترپروفه که روی پاشیش قطرات و اینا مقاومت میکنه. دکمه های اراکی و WASDش که همون فلش های بالا پایین و اون طرف WASD نوشته که قابل تعویضه و کلاهک هایی که روش داره نوشته های روش به صورت لیزر انجام شده که پاک نمیشه. ماوسش هم چهار بعدیه. حالا نمیدونم چهار بعدی یعنی چی، به هر حال اینجوری. مشخصات خاص دیگه روش ننوشته. سطحش هم از روی پلاستیکی، همینجا قبل باز کردن قوطی بهمون گفته که مطمئن باشیم که پلاستیکی، دیگه چیز دیگه قرار نیست باش روبرو بشویم. بریم که بازش بداریم. خب دوستان، طریق باز کردنش که یه دونه اینجا خار داره، خارشو میکشیم بیرون، بعد بازش میداریم. اون طرفی ماوس دورو، اینجا هم کیبورد دورو بردار. تعلق کردن. هیچ کاغذ و ماغذ دیگه نداره، فقط کیبورد ماوس. دفترچه راهنما نذاشتم. دفترچه راهنما میخوام چیکار؟ قیمتش اولش چنده؟ یعنی چی؟ کیفیت بمرید چی بود؟ خودتون فهمیدین. شلوارشو در بیار. خب بچه ها، برخلاف چیزی که گفته بودن که پلاستیکی، این یه دونه دو شاخ فلزی داره. یعنی این صفحه که کامل هم نیست، فقط این قسمت های بغل باز و پوشش میده فلزه. این فلز سنگینی زیادی به کیبورد بخشیده. کلیداش از اون کلیدای معمولی هن. جنس کلیداش هم معمولیه. بعد پشت کیبورد رو بهتون نشون بدم، پشتش پلاستیکه. کیفیت کیبورد به نسبت ماوس بیشتره، یعنی اگه میخریم به خاطر کیبوردش بخریم، به خاطر ماوسش نیم. بردارین اون اصلا بررسی نکردم، یعنی ببینیم که دیگه ماوس چقدره که این از بهتره. بعد برای استفاده در هوم و آفیس طراحی شده، یعنی گیمینگ، مثلا گیمینگ برای هوم. خب دو تا لاستیک کوچولو داره، تنظیم ارتفاع داره. بچه مارک گلد اسکار میدونه. من احساس میکنم مثل اون فیلم ها دیدیم، مثلا یه صحنه هست هر فیلمی رو اونجا بازی میکنن. اینم یه اونجور شباهتی داره که یه بدنه کامل برداشتن، یه مارک برمیداره گلد اسکار، یه دونه برای خودش میزنه، یه دونه مثلا یه مارک دیگه برمیداره برای خودش میزنه، مثلا وریته برمیداره برای خودش میزنه. غالب تر یکیه، حتی این حالت این چراغ هم یکیه
لوگویی که برای این زدن. حتی این چرا اینجاست مثلا توی اون یکی اونجا نیست، دقیقا اینجاست. حالا دارم چرت پرت میگم ولی خب شما خودتون بگیرین دیگه. تو قیمت های پایین همچین چیز به دل نشینی هم نخواهید داشت. برای بار اول که یه سیستم خریده مثلا 50 میلیون در اومده نیاز نیست زیاده هزینه کنه. اول اینو 50 میلیون بده به سیستم 100% با یک کیبورد ماوس با خوبی 100%. ولی خب بعضا دیدیم دیگه مثلا جیبمون خالی شده برای کیبورد موس پول نداریم مثلا یک کیبورد چند میلیونی با یه موس بخریم. این برای بار اول کافیه، بعد یه ماه بهتون جواب میده. خب حالا بریم تستش بکنیم ببینیم چیه. زیادم نزنیم سرش. حالا برای اینکه اینم ناراحت نشه ببینین این خودش هم نور داره، اینجوری بغلاش نور داره، پشتش هم داره، اینجاش هم داره، روش هم داره. یه دکمه دی پی آی داره، مشخصی کیفیت دکمه‌هاش افتضاحه، خیلی سنگینه. موس هم اصلا وزن نداره، داخلش هم صدا میده، گوش بدین. اون وزنه هست داره، اون وزنه است داره توش این ور اون ور میکنه کمکش کنه. کیفیت موس اصلا قابل قبول نیست، حتی جنس کابلش. قیمتش چنده؟ نمیدونم یادم نیست، ولی خب رو موس حساب باز نمیکنیم ولی روی کیبورد یه حساب کوچولو باز میکنیم. یعنی اگه نخریدین پیشنهاد تو همین نگاه اول نمیکنم، مگه اینکه پول نداشته باشین اون وقت 100% پیشنهاد میکنم برای بار اول. خیلی خوب. من اینکه میخوام کلاه بسرتون بذارم. آره ببینید سرش کلاه گذاشته، این نذاشته ها، تو مغازه گذاشته. نه. خب بزن روی سیستم ببینیم نورش چطوری. بزن اصلا اینجا بزن، طول نده. نمیخوام. RGB شد. چه جالب. بچه ها این سیمش دوتا هزینه داره. این یکی دوتا کیبورد هم بزنم ببینین RGBه شد. روشنش روشنش همین حالت الیدیاش از اینجا مشخصه. آره از پایین الیدی به سمت بالاست کاملا مشخصه. از بالا به پایین نیست؟ نه از پایین به بالاست که اینجا مستقیمه، اینجا اومده بالا محو شده. مثلا اینجا رنگ نارنجی دیده میشه، اینجا سبز روشن فیروزه اینم داره. خب این ستا هم روشن میشن اینجایی. خب همین بریم تست بکنیم. تستش بکنیم. آره یه تستی بکنیم که بهش بر نخوره ببینیم چی داریم اینجا. خب بچه ها میدونین ما اینجوری بهتون بگیم که در حدی هم کیبورد معمولیه، یعنی نیاز نیست تست بشه، فقط صدای مثلا دکمه ها رو بشنوید کاملا مثل کیبورد معمولیه، اصلا مکانیکی نیست. بکلایتش هم اینجوریه، میخواین چراغ هم خاموش کنیم بیاد باز بهتر دیده میشه. الان تحت تاثیر گذاشت منو. خب دیگه دوستان کیفیت کیبورد مناسبه به نسبت قیمتش، ولی موس اصلا روش حساب باز نکنیم. موس می خداحافظ موند اینم اگه قیمت این کیبورد موس پایین‌تر از 300,000 تومان بود جفتش با هم تو پاره نخرین یه کیبورد دیگه بخرین کلا. یعنی واقعا اینو میتونم بگم یه دونه کیبورد معمولی داره که 7 LED گذاشتن روش، اینجا رو فلزی گذاشتن که یه چیزی به سنگین بیاد، آقا وزنش بیاد اینجا. میخوای یه چیزی نشون بدن که گل ظاهره نخوری. این همیشه چراغ پاسخگونه. البته بهتون بگم روی قوطی هم کاملا مشخص جریان چیه. ببینید اینجا رو اگه ببینید اینجا یک LED اینجا داره، LED های دیگه یه دونه اینجا داره، یه دونه اینجا داره، یعنی مشخصه LED ها اینجوری کار گذاشتن. واقعا این فروش داره ها. بعضی فردایی که میان مغازه فکر میکنن یه کیبورد موس خوبیه، وقتی که میرن بازش میکنن میبینن که که ما از اولش میگیم که
نخرید. سعی کنین نخرید. همین. آره. مگه اینکه اگه میخوام کادو بدیم بدن. کیبوردش کیبورد معمولیه در همین حد. ماوسشو بزنین کنار. رو بوتی ببرین اینو بندازین کنار. کیبورد ماوس بخرین یه ماوس دیگه بخرین کیبورد استفاده کنین. همین. یه مالتی مدیای معمولی بخرین تو مارکای دیگه. مثلا چی بود اون مارک؟ کدوم؟ ماوس کیبوردای مثلا مارک رپو قیمت مناسبی داره. از سری مالتی مدیا بخرین کیفیتش از این بهتره. قیمتش هم بالاست. یه ذره قیمتش از این بالاست. یه کیبورد جدا بخریم. جدا بخریم. ما اینو پیشنهاد میکنیم که اینو آوردیم تو ویدیو که شما ببینین که اینجوری کیبورد ماوس ها رو نمیخرم. آره نخریم. ما هم نمیخریم. خب دیگه دفعه آخری بود که سرش کلا رو. دوستان البته این آقا خریده ها کلاه رفته سر آره تقصیر من رفته بود. خب خلاصه چیکار کنم؟ هیچ محصول گیمینگی دیگه ای نبود. فقط همین بود. بسته بود اون یکی ها. فروشگاه دیگه بسته بودن. فقط اینو تونستم بیارم. خب دوستان حتما ویدیو رو لایک کنین، سابسکرایب کنین. چه برای این کیبورد ماوس آوردیم براتون پیشنهاد نکنیم. آره واسه همین لایک کنین. واسه همین هم کامنت بذارین. سرتون کلا بره. بعد مشترک هم بشین. تا یه ویدیو بعد. بای Every time we start looking as a